اگه اشتباه نکنم دنبال خرید یه گوشی موبایلی، اینجا رو داشته باش یه راهکار خیلی مطمئن دارم برات. وارد سایت زومیت میشی، یعنی zoomit.ir. بخش محصولات رو از این بالا انتخاب میکنی، اسم گوشی رو وارد میکنی، انتخابش میکنیم. تو این صفحه همه اطلاعات مورد نیازت هست، مشخصات فنی، گالری عکس، حتی نظر بقیه کاربرا. حالا که مطمئن شدی وقتشه بریم تو بخش قیمت. اینجا کلی فروشگاه اینترنتی لیست شده و میتونی ارزون ترین قیمت رو ببینی. مطمئنم تو بخش محصولات زومیت میتونی ارزون ترین قیمت هر گوشی موبایل رو پیدا کنی. Y9 پرایم 2019 دستگاه اقتصادی به شمار میاد. این گوشی هوشمند از یک صفحه نمایش 6.59 اینچی با رزولوشن 1080 در 2340 پیکسل بهره میبره که دستگاهی 196 گرمی رو تشکیل داده. به لطف فناوری جدید هواوی دوربین سلفی به صورت پاپ آپ در اومده تا ظاهر یک دست صفحه نمایش حفظ بشه. این دوربین سلفی 16 مگاپیکسل و هواوی تضمین داده که در عملکرد طولانی مدت کند نمیشه و آسیب نمیبینه. دوربین اصلی دستگاه از 3 ماژول تشکیل شده. یه سنسور 16 مگاپیکسلی که در کنار یه سنسور 8 مگاپیکسلی اولترا واید قرار گرفته. در کنار این دو ماژول یه سنسور 2 مگاپیکسلی برای تشخیص عمق در نظر گرفته شده تا تصاویر بوکه خوبی رو بتونه ثبت کنه. قدرت این گوشی هوشمند از کرینل 710F در کنار 4 گیگابایت حافظه رم تامین میشه. باتری 4000 میلی آمپر ساعتی و اندروید 9 از دیگر مشخصات این گوشی هوشمند به حساب میاد. Y9 پرایم 2019 اتفاق خیلی خوبی که داره میفته اینه که ظاهر دستگاه‌های میان رده دارن کاملا از دستگاه پرچمدار پیروی میکنن، فقط سخت افزارشونه که پایین‌تره و در نتیجه اتفاقی که میفته اینه که همه کاربرا میتونن دستگاهی داشته باشن که ظاهرش خیلی شکیله و حداقل یه احساس پرچمداری رو بهشون میده، ولی از نظر مشخصات خب به پای پرچمدار نمیرسه. هر چند که توی اپلیکیشن‌های عادی و اپلیکیشن روزمره واقعا این تفاوت قابل احساس نیست. این دستگاه هم دقیقاً همین جوریه و خود دستگاه تازه وارد و تازه نفس محسوب میشه برای بازار ما که شما دارید میبینید. خب اولین ویژگی و مهمترین ویژگیه که به نظر من این دستگاه داره اینه که ما با یک صفحه نمایش کاملی روبروییم، صفحه نمایشی که بریدگی نداره یا حالا پانچ هول نداره و به قول معروف شده همون فول ویو دیسپلی که ما میتونیم انتظارش رو داشته باشیم و دوربین به شکل پاپ آپ در اومده بالای دستگاه قرار گرفته. من اگه بخوام حالا توضیحات اجمالی رو بدم، حاشیه کناری و حاشیه بالا به یه اندازه است ولی حاشیه پایین خب یکم بیشتره که اون تقارن رو از دست داده. اسپیکر بالای دستگاه هم توی نوار خیلی باریکی بالای دستگاه قرار گرفته. پایین ما اسپیکر رو می‌بینیم، تایپ سی رو می‌بینیم و جک 3.5 میلیمتری. پشت دستگاه سنسور اثر انگشت قرار گرفته و دیزاین دستگاه، دیزاین Y9 پرایم 2019 از دو رنگ ترکیب شده. یعنی ما حالا رنگ مشکی که اینجا داریم شاید تو تصویر زیاد قابل تشخیص نباشه، اینا تصاویر حتما رعایت میکنیم، ولی جنس قسمت بالا که سنسور اثر انگشت دوربین قرار گرفته رنگش با پایین دستگاه متفاوته و خب حس خوبی هم با آدم القا میکنه. چه بسا وقتی تو دستم میگیریم با توجه به حاشیه‌های
لبه‌های گردش راحت‌تر تو دست قرار میگیره. پشت دستگاه ما 3 تا دوربین داریم می‌بینیم، یکیش حالت خب دوربین اصلیمونه، یکیش هم اولترا وایده و وظیفه سومی هم مربوط میشه به تشخیص عمق و سنسور اثر انگشت هم که اینجا قرار گرفته و استفاده ازش سخت نیست. ستاپ دستگاه به راحتی بقیه دستگاه هواوی انجام میشه، میاد بالا و خب این دستگاه با توجه به نوع پردازندگی داخلش استفاده شده شامل اون قضیه نبود گوگل پلی نمیشه و خب ما گوگل پلی اینجا داریم و مشکلی هم از نظر نصب نرم افزار وجود نداره. من برم سراغ دوربینش به خاطر اینکه این پاپ رو بیشتر در موردش توضیح بدیم. با تصاویر سلفی شروع میکنیم. خب من سویچ میکنم رو دوربین سلفی، میبینیم که تصویر میاد بالا و حدوداً مدت زمانی که طول میکشه من فکر میکنم واقعا در حد 1 ثانیه کامل باشه. خیلی سریع نیست ولی خیلی هم کند نیست، ولی خب میتونه سریعتر باشه. من تجربه رو بقیه گوشه‌ای که داشتیم اونا دوربین سلفی سریعتر میمد بالا، اما به این شکله. یه جوری هم هست اینه که وقتی تو این مربعی که به صورت پاپ میاد بالا دوربین تو مرکزش قرار نگرفته، یعنی من دارم نگاه میکنم انگار یه جوریه که دوربین یک همش هنوز پایین داخل خود دستگاهه، ولی خب حالا یه چیز احساسیه بیشتر. من اگه بخوام یه عکسی هم بگیرم به این ترتیب، حالا میرو روشن میکنم وارد خود عکس بشم، میبینم که جزئیات خیلی خوب رعایت نشده و تصویر یه جورایی یه حالت خاصی پیدا کرده که زیاد نمیشه حداقل به زومش اکتفا کرد، ولی در صورت کل دوی نگاه کلی اوکیه، میتونیم بگیم که قابل قبوله. ولی این دوربین سلفیش یه سری قابلیت‌ها داره که خب مراقبه که اگه یه دفعه از دست ما بیفته سریع بره داخل، که خب این ویژگی خوبی محسوب میشه، ولی به عنوان تشخیص چهره حداقل تو منوهاش نبود که ازش استفاده بکنیم. نمیدونم با نرم افزار جانبی میشه یا نه، ولی اون مورد اولام که بهتون گفتم امتحان بکنیم به این ترتیب در زمانی که بخواد گوشی بیفته، یعنی تشخیص بده که داری از یه ارتفاعی میفته، سریع دوربین میره داخل. با این حال این قسمت پاپاپش چیزی که خود هواوی مدعی اینه که هم تو طولانی مدت کند نمیشه و قرار نیست اذیت کننده باشه، همین که مقاومت خوبی برخورداره، یعنی حالا ضربه بخوره یا اتفاقی روش بیفته خیلی نیازی نیست که نگران این قسمت باشیم. اما دوربین اصلی دستگاه که بخوایم یه نمونه بدیم، من اول یه چیزی اینجا بچینم. بریم رو دوربین اصلی. این تصویر کلیه که ما داریم و رو حالت واید اگر قرار بدیم دوباره عکس رو ثبت میکنیم. خب تصویر رو حالت واید نور خوبی داره، جزئیات تقریبا میتونیم بگیم خوبه، هرچند که این گوشه ها کاملا اون دفرمه شدن ما میتونیم ببینیم، چون مثلا اگه این خط مستقیم باشه کامل معلومه که به سمت داخل رفته. و تصویر اصلی هم به این ترتیب، اینجا بازم جزئیات خیلی خوب رعایت شده و میتونیم بگیم که دوربینش قابل قبوله. وای 9 پرایم 2019 به صورت رسمی داره وارد بازار ایران میشه، همونش که گفتیم رجیستر شده با گارانتی و میتونیم بگیم جزء معدود دستگاه‌های میان رده خوش قیمت و خوش ظاهر محسوب میشه. حالا باید ببینیم تو بررسی نهایی که می‌خوایم انجام بدیم چه پرفورمنسی داره و در مقابل رقبای خودش چه عملکردی نشون میده. منتظر نقد و بررسی نهایی وای 9 پرایم 2019 در زوبیت باشید. متشکرم. خدا نگهدار.